من مخالف آزادی نیستم، اما هر چیزی در یک جامعه ای از یک عرف مشخصی برخورداره. قرار نیستش که ما بیایم هنجار شکنانه رفتار بکنیم، مثل اتفاقی که در دهه 70 میلادی افتاد و اثرات بسیار مخربش رو گذاشت. میتونید برید مطالعه بکنید راجبش که چه فجایعی در اون سالها در امریکا اتفاق افتاد و خب چه اثرات منفی هم داشت. حالا ما داریم در یک جامعه وحشتناک با بی‌پرواترین شکل ممکن حرکت میکنیم و متاسفانه داریم هممون رو به یک چاله بسیار عمیق هدایت میکنیم و با اسم چالش‌های متفاوت اون حریم و حرمت بین خانواده رو داریم از بین میبریم. متاسفانه این کار داره تعمداً در کشور ما انجام میشه. چرا؟ چون میخوان جوانان این کشور رو به مرحله‌ای برسونن که از همه چیز تهی باشن و هیچ چیزی جز عشق و حال کردن براشون مهم نباشه. به نام خدا، با درود و مهر. رایار کاکاوند هستم، کارشناس علوم رفتارشناسی انسانی و آسیب‌های اجتماعی، میزبان همیشگی شما در کانال سیاه سفید خاکستری. در اینجا به بررسی روابط عاطفی بین آدم‌ها میپردازیم، از آسیب‌های اجتماعی صحبت میکنیم و به صورت منظم یک شب در میون رأس ساعت 9 شب ویدیوها رو برای شما بارگذاری میکنیم. امیدوار هستم که ویدیوهای قبلی رو هم دیده باشید و اگر اونها رو دوست داشتید با عزیزانتون به اشتراک بگذارید. با سپاس از همراهی همیشگیتون. در اپیزود قبلی به این موضوع اشاره کردیم که وقتی که خانم‌ها خشونت خانگی رو تجربه میکنن، یک خشونت اجتماعی بزرگتر رو هم پیش رو دارن. شما چه در یک زندگی مسموم باشید، چه در یک زندگی مسموم نباشید، چه به عنوان یک زن متأهل یا یک زن مطلقه باشید، جامعه ما سراسر از گرگ‌های گرسنه‌ای پر شده که تشنه روابط جنسی هستند و اصلا در نظر نمیگیرن که شما آیا متأهل هستید یا انسانی مجرد. اونها بر اساس نیاز و ذهنیت کثیفی که دارن به شما نگاه میکنن و با شما برخورد میکنن. پس خیلی وقتا از این که ممکنه انگ مطلقه به روی شما خورده بشه نترسید، چون درای جامعه امروز ما بین دختر و زن متأهل و یا یک خانم مطلقه هیچ تفاوتی وجود نداره. همه متاسفانه اونها رو یک زن میبینن که میخوان از بدن اون بهره برداری جنسی بکنن. خب پس خیلی نباید به این اکتفا بکنیم که من اگر یک روزی طلاق بگیرم با این جامعه گرسنه جنسی باید چی کار بکنم. همون کاری که امروز داره در حق تو به صورت یک ظلم مداوم صورت میگیره، در جامعه بزرگ هم میتونه همین اتفاق خشن‌تر برای شما باشه. اما چاره ای نیست. متاسفانه ما در یک فرهنگ معیوبی قرار گرفتیم که آدم‌ها متاسفانه همه رو به یک چشم نگاه میکنن. یعنی زمانی که شما کنار خیابونی ایستادید و منتظر یک ماشین یا منتظر عزیزتون هستید که به دنبال شما بیاد، ممکنه مورد یک چرخه بی احترامی قرار بگیرید. از دیدگاه اونها هیچ تفاوتی بین شما و یک زن دیگه‌ای وجود نداره. میگم اونها صرفاً یک نگاه جنسیتی دارن و طبیعتاً شما با یک چالش بزرگی در پیش رو قرار خواهید گرفت که وقتی که از زندگی مشترکتون خارج میشید، برای اینکه شما وارد یک محیط کاری بشید مجبور میشید که خیلی چیزهای نامناسبی رو تحمل بکنید. اما فراموش نکنید که انقدر قدرتمند هستید که این چرخه رو بتونید بشکنید و با ساختن خودتون زندگی خودتون رو هم بسازید. حتما لزومی نداره که آدم‌ها بر اساس اینکه از زندگی مشترکشون جدا شدن تن به خیلی چیزها بدن. همون جوری که ما متاسفانه داریم یک چرخه نامناسب رو گسترش میدیم، خیلی وقتا خانوم‌ها هم، برخی از خانوم‌ها دارن به این اتفاق دامن میزنن. ببینین زمانی که ما درگیر یک سری از محدودیت‌ها هستیم از نظر افکار، وقتی که وارد یک جامعه آزاد و رها میشیم خیلی وقتا آدم‌ها بی‌بند و بار رفتار میکنن. خب خیلی وقتا ما رو هم جزو همون دسته قرار میدن و با همون چشم ما هم نگاه میکنن. اما آدمی که از نظر اخلاقی انسان سالمی هست
مطمئناً میتونه گلیمش رو از آب بکشه، میتونه در چرخه خطرهایی که پیش روش قرار میگیره خودش رو حفظ بکنه، زندگیش رو ادامه بده و بتونه به راحتی از موانع عبور بکنه. پس هرگز خودتون رو با این موضوع توجیه نکنید که اگر من شوهر داشته باشم مسئولم. نه، شما وقتی که میگم درگیر آدم‌های بیمار بشین اصلاً توجهی نمی‌کنن که شما در چه موقعیتی هستید. اونها برای رفع مسائل و نیازهای جنسیشون به شما پیشنهاد میدن، حالا یا به قول معروف میگیره یا نمیگیره. چیزی که این وسط هستش این هستش که آدم‌ها گاهی وقتا به واسطه همین ترس که ممکنه در جامعه مورد بی‌احترامی قرار بگیرن، مورد سوء استفاده قرار بگیرن، همون زندگی معیوب پرخطر پر ریسک آسیبزا رو تحمل میکنن به واسطه اینکه نمیخوان این ریسک رو بپذیرن که ممکنه در یک جامعه گرسنه بتونن موفق باشن، بتونن گلیمشون رو از آب بکشن و بدون حواشی بتونن به زندگیشون ادامه بدن که این هم بسیار نادرسته. نادرست از این نظر که افکارشون اشتباهه. خیلی از آدم ها هستن که شرافتمندانه زندگی میکنن، کار میکنن، خیلی از اون آسیب ها رو تحمل میکنن، خیلی از اون توهین ها رو تحمل میکنن و اصلا هم شاید در محیط کاری نباشه، ممکنه در یک محیط اجتماعی باشه، در خیابون باشه، هنگام خرید باشه و هر جای دیگه ای. هیچ کس هم شناسنامه شما رو در طول روز نگاه نمیکنه که متوجه بشه آیا شما مطلقه هستید یا متأهل یا مجرد. اون کسی که متاسفانه ذهنیت بیمار و رفتار بیمارگونه‌ای داره، دائما داره به شما به عنوان یک زن نگاه میکنه، به عنوان یک جنسیت مخالف، به عنوان شهوت و لذت‌های شهوانی. خب طبیعتاً پس تفاوتی نباید بین شما با یک نفر دیگه‌ای باشه که خودش رو در اختیار اونها قرار میده. از نقطه نظر اونها عرض میکنم، چون برای اونها زن زنه و هیچ تفاوتی نمیبینن که آیا این آدم سالمه یا ناسالم. ولی متاسفانه چیزی که بیشتر از همه ما رو عذاب میده این هستش که خودمون رو در چرخه های معیوب نگه میداریم. اگر قرار باشه که من هم از محیط داخل زندگیم احساس ناامنی بکنم، هم در محیط اجتماعی احساس ناامنی بکنم، خب طبیعتاً دیگه زندگی هیچ معنا و مفهومی نداره برای من. اون وقتی که تن به هر گونه تحقیر و توهینی میدم که حداقل یکیش رو برای خودم نگه دارم و اون اشتباه بزرگه. ببینید ما اصولاً الان در جامعه هستیم خیلی چیزها از بین رفته، حریم و حرمت بین بزرگتر و کوچکتر، خانواده و اصلا مفهوم خیلی چیزها عوض شده. امروز متاسفانه ما از یک محدودیت خیلی زیادی به یک آزادی نامتعارفی رسیدیم که دچار بیبند و باری شدیم. اتفاقی که در دهه 70 میلادی افتاد، از یک جامعه سنتی نسبتاً مذهبی بسته یک جنبشی به وجود اومد به نام جنبش هیپی ها و اونها اومدن که اون تابوها رو شکوندن، طرز لباس پوشیدن ها رو تغییر دادن، روابط آزاد جنسی رو گسترش دادن، مواد مخدر و الکل و یک سبک زندگی متاسفانه بیبند و باری رو به صورت خیلی فجیع گذاشتن و آسیب‌ها و اثرات خودش رو هم در دهه 70 و 80 دیدن. اما در دهه 90 میلادی آدم‌ها متوجه شدن که اون سبک از زندگی فقط در حقیقت یک تاب و شکنی بود که اتفاق افتاد تا اون جامعه بسته قبل از دهه 70 به یک سری آزادی‌هایی برسه که با یک سری فجایع بسیار بزرگی شروع شد و با یک شرایط نرمالی ختم شد. اما 2 دهه تمام امریکا رو در بر گرفت، بخشی از اروپا رو در بر گرفت و باعث بی‌بندوباری‌های بیشماری شد. حالا در جامعه امروز ما هم متاسفانه همینه. ما اتفاقاتی که تا قبل از دهه 80 در بین آدم‌ها وجود داشت، از نوع روابط عاطفی، اجتماعی و حتی جنسی، رابطه‌های بسته با حجب و حیایی بود. ولی متاسفانه از دهه 80
یک روندی در جامعه ما شروع شد، در دهه 90 به اوج خودش رسید و توی این 13-14 سالی که گذشته متاسفانه دیگه غیر قابل کنترل شده. مطمئنا در دهه بعدی کشور ما هم به یک شرایط نرمال و نسبی برسه، اما متاسفانه توی این 20-25 سال بلخص این 14 سال گذشته از اوایل دهه 90 تا امروز که 1404 هستیم، دیگه همه چیز به شکل وقیحانه‌ای داره به سمت بیبندوباری عریان و عیان میره. ببینید ما متاسفانه گاهی وقتا با کنترل کردن‌های بیمورد محیط‌ها رو ناامن‌تر می‌کنیم به جای اینکه بخوایم از اون محدودیت به عنوان یک مسئولیت استفاده بکنیم. شما اگر خاطرتون باشه تا قبل از اینکه اینستاگرام فیلتر بشه، یک محیط کاملا عمومی، معقول و جذاب بود. از زمانی که اینستاگرام رو فیلتر کردن، این رو به عنوان یک آسیب شناس اجتماعی خدمتتون عرض میکنم. اگر توجه بکنید خیلی بی‌بندوباری در اینستاگرام زیاد شده، از نوع پوشش، از نوع محتواهایی که تولید میشه، از نوع الفاظ و کلمات رکیک شفافی که دارن استفاده میکنن و هیچ کنترل و یک سانسوری هم روش وجود نداره. خب این نشأت گرفته از اون محدودیت فیلترینگه. گاهی وقتا تعمدن این کارها رو میکنن، عمدن یک عملیات روانی رو در جامعه حرکت میدن تا بتونن جامعه رو به بی‌بندوباری سوق بدن. خب حالا حساب بکنید همه ما از اون محدودیت هایی که قبل از دهه 80 برای نسل خودم عرض میکنم، یهو اومدیم وارد یک روابط جنسی متعدد شدیم. یک سری آدم هایی که تا قبل از اون حتی دستشون رو اگر میگرفتیم ناراحت میشدن و میگفتن چه کار وحشتناکیه، به راحتی در اواسط دهه 80 و یا اوایل دهه 90 رابطه های جنسی متعدد، پرخطر و حتی ممکنه بیشتر از یک نفر رو در روز داشته باشن. این آدم همون آدمه. چه چیزی در اون تغییر کرده؟ چرا از نظر اخلاقیات این دختری که در دهه 80 20 سالش بوده، در دهه 90 30 سالش بوده، توی این دهه چه اتفاقی براش افتاده که از یک دست دادن ساده رسیده به رابطه های پرتعداد؟ یا یک پسر همینطور از روابط بسیار محدودی که برایش وجود داشته امروز میتونه با چندین و چند نفر در ارتباط باشه و دیگه هیچ فرقی براش نکنه که این دختر یا متأهله، مجرده و یا مطلقه است. دیگه هیچ خط و مرزی رو برای شروع و ادامه یک رابطه برای خودشون قائل نیستن. من گاهی وقتا خجالت میکشم که راجع به یک سری از مسائل خیلی باز صحبت بکنم. یعنی هنوز تحت همون تربیتی هستیم که متاسفانه ما رو خیلی محجوب نگه داشته. متاسفانه از این نظر که هنوز در ابراز یک سری از مسائل خجالت میکشیم که اونها رو چگونه بیان بکنیم. اما متاسفانه در اینستاگرام میبینیم که از نوع مختلفی از نوع روابط صحبت میشه. هر چقدر سخیفتر، هر چقدر وقیحتر، هر چقدر بی‌ادبانه‌تر، هر چقدر عیانتر خودشون رو نشون میدن، پرطرفدارتر میشن. چرا؟ علت این موضوع چیه؟ به واسطه تمام اون بستگی هایی بوده که در دوران نوجوانی و یا جوانی ما داشتیم. اگر یک نفر دائما در کلیپش فوش میده، برای خیلی از آدم ها این فوش شنیدن جالبه و من اصلا درک نمی کنم که چه چیزی در این فوش وجود داره که شما اون شخص رو دنبال میکنید. این موضوع نشأت گرفته از تمام اون محدودیت های ماست که وقتی که به یک آزادی رسیدیم، حالا چه در فضای مجازی، میخوایم دیگه عقده گشایی کنیم، پرده دری بکنیم و دیگه هیچ چیزی رو رعایت نکنیم. گاهی وقتا من میشینم و اینها رو میشنوم و متعجب میشم که این آدم ها مگر خانواده ندارن؟ مگر کسی در همسایگی اونها رو نمیشناسه؟ مگر اینها در یک محیط اجتماعی رفت و آمد نمی کنن که اینقدر راجع به مسائل جنسی، نوع رابطه، درخواستایی که دارن شفاف و بی‌پرده صحبت میکنن و اصلا خجالتی در کار نیست؟ و طبیعتاً من به عنوان یک نوجوان و یا جوان با این فرهنگ دارم آداپته میشم، دارم با این فرهنگ بزرگ میشم و فکر میکنم که این درسته
پس من هم رو میارم به این رویکرد نامتعارف. من هم شروع میکنم به فحش دادن. من هم شروع میکنم به لخت شدن. من مخالف آزادی نیستم، اما هر چیزی در یک جامعه ای از یک عرف مشخصی برخورداره. قرار نیستش که ما بیایم هنجار شکنانه رفتار بکنیم، مثل اتفاقی که در دهه 70 میلادی افتاد و اثرات بسیار مخربش رو گذاشت. میتونید برید مطالعه بکنید راجبش که چه فجایعی در اون سالها در امریکا اتفاق افتاد و خب چه اثرات منفی هم داشت. حالا ما داریم در یک جامعه وحشتناک با بی‌پرواترین شکل ممکن حرکت میکنیم و متاسفانه داریم هممون رو به یک چاله بسیار عمیق هدایت میکنیم و با اسم چالش‌های متفاوت اون حریم و حرمت بین خانواده رو داریم از بین میبریم. متاسفانه این کار داره تعمداً در کشور ما انجام میشه. چرا؟ چون میخوان جوانان این کشور رو به مرحله‌ای برسونن که از همه چیز تهی باشن و هیچ چیزی جز عشق و حال کردن براشون مهم نباشه. امیدوار هستم که در هر کجا که هستید در امنیت باشید، به خودتون ایمان داشته باشید، به توانمندی هاتون ایمان داشته باشید. خطرات همیشه هست، اما اگر شما آگاهانه رفتار بکنید مطمئن باشید که از خیلی چیزها میتونید جلوگیری بکنید. آیدی تلگرام رو در پایین همین ویدیو براتون میگذارم. اگر نیاز به مشاوره داشتید و یا اگر سوالی داشتید در تلگرام خوشحال میشم که پاسخگوی شما باشم. شاد و پاینده و پیروز باشید.